دوست داشتید بدونید که سنگ‌های تخت جمشید از کجا اومده و همونجور که پشت سر من مشاهده میکنه چجوری حمل شده. معدن‌های مختلفی وجود داره برای استخراج سنگ در دوره هخامنشی. 3 معدن اصلی وجود داره. این هم یه نمونه دیگه از برش سنگ یا گوه گذاری قشنگ با فاصله‌های منظم. سلام، به کانال خودتون خوش اومدید. همونجور که دوست داشتید بدونید که سنگ‌های تخت جمشید از کجا اومده و همونجور که پشت سر من مشاهده میکنه چجوری حمل شده و روی هم قرار گرفته و معدن این سنگ‌ها کجاست. امروز اومدیم واسهتون یه ویدیو پر بکنیم. اولین جایی هم که اومدیم کنار خود تخت جمشید هست. کارگاه سنگ تراشی بوده. قسمتی از سنگ‌ها از اینجا اومده. این قسمت رو بریم با هم دیگه ببینیم و قسمت دیگه کوه مجدآباده، اون قسمت هم بریم بهتون نشون بدیم. تا آخر این ویدیو همراه ما باشید تا با هم دیگه بریم این قسمت ها رو ببینیم و لذت ببریم. جنس سنگ‌ها آهکی بوده. بیشترش این فاصله هایی که بین سنگ‌ها مینداختن بتونه از هم دیگه جداشون بکنه. قسمت خیلی سنگ برش خورده. های قسمتی از کوه رحمت تعدادی از سنگ‌ها سرای مجسمه ها از اینجا بردن. طریقی حالا آزاد کردن سنگ‌ها رو براتون توضیح میدم. بعد که می‌خواستن این قسمت ببرن رو تکایی از چوب قرار میدادن، غلط میدادن میرفتن، بعد چهارپا میبستن بهش و تا اونجا حمل شده میکشیده، یعنی چهارپا رو میبرده در قسمت کارگاه تخت جمشید. این قسمت هم از سنگ که کار دسته، سنگ داخلش خالی شد. اینجا تاقچه مانندی درست کردن. اینم که انجیر کوهی و بدون هیچ آبی، خیلی هم انجیر خوشمزه. من زهرا فلایی هستم، راهنمای مستقر تخت جمشید. اینجا اومدیم که در مورد سنگ و انواع معدن‌های دوره هخامنشی باهاتون در واقع صحبت کنیم. ببینید، برای اولین کاری که داریوش انجام میده برای ساخت این بنا میاد سکوسازی میکنه. جاهایی که نیاز داره سنگ‌های بزرگ رو با روش خوشه‌چینی بدون چسب و ملات تو همدیگه چفت میکنه و جاهایی که کوه بوده میتراشه و جاهایی که گودی بوده سنگریزه میریزه و پر میکنه. بعد از اون یک سکوی 12.5 هکتاری رو درست میکنه و بعد از اون سیستم تخلیه آب و فاضلاب رو ابداع میکنه که جز اولین شهرهای دنیاست که همچین سیستمی رو داره و بعد از اون بر اساس پلنی که داره شروع میکنه به ساخت در واقع کاخ و بنا. اما برای سکوسازی اول میاد سنگ‌های بزرگ، بلاک‌های سنگ‌های بزرگ رو با روش خوشه‌چینی و با سایزهای مختلف تو همدیگه چفت میکنه و چیزی که متوجهش هستیم اینه که
گوشه ها تو یک راستا نیست. این روش معماریه که اگر فشار وارد میشه فشار تو کل سنگ وارد بشه، نه فقط گوشه. حالا تصور کنید این کوه باشه و من میخوام یه تیکه ازش رو جدا کنم. به سایز هایی که میخواستن میومدن با فاصله های مختلف، مثلا 20 سانتی متر 20 سانتی متر حفره ایجاد میکردن. یک حفره اینجا، یک حفره 20 سانتی متر حالا سمت دورترش در واقع یک حفره رو ایجاد میکردن و بعد حفره افقی و یک حفره عمودی. بعد داخل حفره رو گوه میذاشتن. گوه یک ابزار چوبیه شبیه چکشه برعکس. بعد داخلش رو پر از آب میکردن و روش رو با نمد میپوشوندن. وجود شبانه روز باعث انبساط و انقباض میشد. آب یخ میزد، چوب باد میکرد، از هر دو طرف نیرو ایجاد میشد و ترک میخورد. ترک رو با مته و قلمه‌ای که در واقع تیشه هایی که داشتن در می آوردن و اون سنگی که حالا از کوه تراشیده شد برای حمل بهترش، مخصوصا سنگ هایی که می دونستن به عنوان ستون باید ازش استفاده بشه، دور تا دورش رو می تراشیدن، شبیه استوانه قرار می دادن، وسط رو برآمدگی ایجاد می کردن، دور این برآمدگی طناب قرار می دادن و با قیقره و طناب وصلش می کردن به دام مثل گاو و خیلی راحت قلتکوار میچرخید و از سمت شمال تختگاه در واقع سنگ رو میوردن به بالای تختگاه. یک شیب مصنوعی ملایمی درست کرده بودن و از سمت شمال تختگاه سنگ وارد میشد. اما جنس سنگ ها چون این کوه ادامه رو رشته کوه زاگرس هست، جنس سنگ ها آهکی و مرمریت هستند، ولی معدن های مختلفی وجود داره برای استخراج سنگ در دوره هخامنشی. 3 معدن اصلی وجود داره. یک معدن همین کوه رحمت، مهر یا میترا که تقدس هم داشته این کوه و تقدسش هم ربط داره به دوره ایلام، چون ایلامی ها اعتقاد داشتن هرچی به آسمان نزدیکتر به خداوند هم نزدیکترن. این کوه و کوه نقش رستم که کوه حسین آباد هست جزو کوههای مقدس در اون دوره هست. سنگ‌هایی که از این کوه گرفته شد بیشتر برای فونداسیون و سکوسازی استفاده شده، چون تراکمش کمتر و مقاومتش هم کمتر بوده. اما 2 معدن دیگه ای وجود داره. یک معدن مجدآباد هست که تقریبا 45 کیلومتر فاصله داره و تراکم سنگ‌های مجدآباد بیشتر هست و خاکستری با ریزدانه‌های مشکیه که هرچی صیقلی میشد رنگش مشکی‌تر میشد و بیشتر هم برای تزیینات ازش استفاده میکردن، مثل کاخ تچر که سنگ‌هاش از سنگ کوه مجدآباد هست. و یک معدن دیگه کوه سنگ سیوند هست که خاکستری با ریزدانه‌های سفیده که وقتی که صیقلش میدادن رنگش خاکستری براق شبیه سرامیک میشد. ما رسیدیم به دروازه نیمه تمام. این دروازه قرار بوده شبیه به دروازه تمام ملل ساخته بشه، اما به نوعی دیگه زمان بهش نمیرسه و نیمه تمام باقی میمونه. اما الان برای باستانشناسا به نوعی کارگاه هست، چرا که متوجه شدن چطور سنگ‌ها رو روی سر هم قرار دادن. همینطور که میبینید برای دروازه ها که فضای فیزیکی بزرگتری نیاز هست، اول سنگ ها رو بدون چسب و ملات به روش خوشه‌چینی یعنی که مثل پازل با سایزهای مختلف و بدون حالا نظم خاص روی هم در واقع چیده شده و فقط بین سنگ ها زبر تراشه وجود داره که همین وزن و چگالی سنگ و اون زبر تراشه وسط باعث میشه که سنگ روی هم در واقع ایستاده بمانه. اما بعد از اینکه این سنگ ها رو هم قرار دادن، از بالا شروع میکردن به تراشیدن. قرار بوده شبیه 2 گاو نگهبان تراشیده بشه که ناتمام باقی موند. خب این تقریبا میتونیم بگیم اینجا دیگه نزدیکترین معدنی بوده که سنگ ها رو برش میدادن، هم میکردن سمت کارگاه. 2 مجسمه نیمه تمومه که اگه پیداشون بکنیم
چند سر گاو بوده. حالا این قسمت رو بریم بالا، قسمت جای برش و گوبه گذاری هاشون و اینا رو به کلن خانم فلاح توضیح دادن. بریم از نزدیک هم ببینیم. جنس سنگارم آهکی بوده، مایل به خاکستری و نارم که توضیح دادم واسه تو. سنگش و جنسش و اینا رو حالا نمیشه ولی از نزدیک ببینیم. جای شیارا این هم یه نمونه دیگه از برش سنگ یا گوبه گذاری قشنگ با فاصله های منظم که مشاهده میکنید. با سنگ زده و سنگ رو جدا کرده. چوبایی میذاشتن، آب میزدن میرفت پایین، آب میریختن کنارش، چوبا باد میکرد و باعث شد سرما و گرما شب تا صبح حالت بشکافه و سنگ جدا بشه. خب این یکی از معدن‌های دیگه است، معدن که در روستای مجیدآباده حدود 45 تا 40 کیلومتر فاصله داره تا تخت جمشید. همونجور که مشاهده میکنید سنگ‌ها که از بالا ریختن پایین و اگه بشه بریم اون بالا تا نشون بهتون بدیم که جای برشا و اینا رو. هم روستای مجیدآباد. کل این قسمت ها رو ببینید تراش خورده، کاری شده، ابزاراتی که داشتن هم شده و 40 کیلومتر خیلیه. مسیری که من می اومدم با ماشین به 20 دقیقه تو راه بودم. حالا شما حسابش بکنید اون موقع از این قسمت میبردن پایین، این سورتمانه پایین که میرسیده مثلا پشت حیوونا میکشتن میبردن. قسمت هم که رو چوبی یه چیزی قلط میدادن میبردن پایین. من دیگه نفسم سوخت تو این بالا آمدم. جنس سنگشه خیلی محکم. داغ هم هست. امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. خیلی اذیت شدیم امروز، خیلی هوا گرم و 37-38 درجه بود. کلی کوه اومدیم بالا، پیاده روی خیلی داشتیم امروز. الان بالای کوه مجیدآباد هستیم. جایی که مشاهده میکنید جایی که سنگ‌های تخت جمشید که واسه خیلیاتون سوال بود از کجا اومده، چجوری حمل شده. 40 کیلومتر از اینجا میبردن تو خود تخت جمشید، حالا با وسیله حیوانات احشام یا وسیله چوبایی که میذاشتن زیرش میبردن تا پایین حمل میکردن تا اونجا میبردن و اونجا کارهای چیدن رو همدیگه و کارهای برشکارشون انجام میدادن. خب به پایان این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.